سلام خدمت بینندگان عزیز تایم تیوی، شراره حجازی هستم. یک روز دیگر در این ایام نوروزی در خدمت شما عزیزان، در خدمت همکار عزیزم جناب آقای امیل و جناب آقای دکتر مهدی حائری از ایران محضر، خوش آمدین هر دو. موفق باشید. خب آقای امیل، مرسی که با من امروز اینجا هستین. باعث افتخار منه که در چنین روزهای مبارکی عید نوروز باستانی خودمون رو در خدمت شما عزیزان باشم، در کنار این سفره زیبایی که دسترنج زحمت‌های شماست، بسیار هم زیبا درست کردید، و در خدمت جناب آقای دکتر حائری گل نازنینمون که بنده شخصا خیلی ایشونو دوست دارم. متشکرم، ممنون. عید نوروز بر همه شما تبریک عرض می‌کنم، بر همه بینندگان تایم تی وی. از سعدی می‌خونیم: برآمد باد بوه صبح نوروز، به کام دوستان و بخت پیروز. مبارک باد این سال و همه سال، همایون بادت این روز و همه روز. نوروز باستان یادگار اجداد ما ایرانیان را، بر همه ایرانیان در سراسر گیتی پهناور، مخصوصا در کشور عزیز ایران، شاد باش عرض می کنم. حلول سال 1393 خورشیدی را بر همگان مبارک باشد. انشاءالله در این سال، سالی سرشار از برکت، سلامتی، پیروزی، بهروزی و عافیت باشه برای یکایک هموطنان گرامی من و برای شما دوستان عزیز و تلویزیون تایم تی وی. باز از سعدی از حافظ بخونیم که فرمود: ز کوه یار می آید حدیث با یا نسیم باد نوروزی، از این باد ار مدد خواهی چراغ دل برافروزی. می اندر مجلس آصف به نوروز جلالی نوش، جهان را می بخشد عیدی، بخشد عیدی به ساز نوروزی. لحاظا نوروز همواره همزمان در تمام دورانی که عمری از ایران ما گذشته است وجود داشته. نوروز متعلق به هیچ قوم و هیچ مذهب و هیچ فرقه و گروهی نیست. نوروز تنها شاید یکی از مهمترین عواملی است که ما همه ایرانیان از همه اقوامی که در اون سرزمین زندگی میکنن پیوند به ما میده، و اون چرا تاریخ برمیاد، چون که بنده سالیان در تاریخ درس دادم، همه اقوام به روش‌های خودشون در شمال به یک سنت، به یک روش نوروز گرامی داشتن، در جنوب به یک روش خودشون، و همه اقوام از شرق و غرب نوروز گرامی می داشتن و با سنت‌های محلی عجین شده، یکی با سرنا، یکی فرض کن با دهل، یکی با خدمت کنم جشن و پایکوبی به استقبال نوروز می رفتن، به استقبال چهارشنبه سوری می رفتن، به استقبال این یادگار اجدادی می رفتن، به او را هر سال بهتر از سال دیگر گرامی می داشتن، بزرگ می داشتن. و انشاءالله ایرانیان در هر کجا این گیتی پناور هستن، این یادگار نیاکان ما را گرامی بدارن و سعی در عظمت و بزرگش جلوه بدهند که انشاءالله پایدار بماند برای نسلهای آینده. خیلی عالی بود، چقدر لذت بردیم آقای دکتر. خب آقای دکتر حائری عزیز، لطف کنیم به بینندگان ما بفرمایین که در ایران محضر چه خدماتی شما انجام میدین اونجا، لطفا. بله، ایران محضر همچنانی که اسمش هست، ایرانی در محضر هست. یعنی هر کاری که شما ایران داشته باشید میتونید در محضر ایران کارهایتون انجام بشه. مخصوصا ما کارهای حقوقی انجام میدیم. من خودم حقوق خوندم، در ایران قانون مدنی نوشتم، علاوه بر این که خودم در فقه یا مجتهد هستم، خدمتتون عرض کنم اون چرا که شما گره های کور حقوقی داشته باشید در دفتر ما، او را ما وکلای ما و همچنین بنده در خدمت شما هستیم، رو باز میکنیم. کارهای امور ثبتی، کارهایی که مربوط به امور خدمت انحصار وراثت، کارهای امور بازنشستگی، کارهای اشکالات ثبتی، کارهایی که مربوط به خرید، فروش، استلام ثبتی، قیمت گذاری، پیدا کردن ملک شما و هر کاری که در راستای امور ثبتی باشه در دفتر ما انجام میشه. ثبت ازدواج، ثبت طلاق
به خدمتتون عرض کنم که به دست آوردن تولد، گواهی تولد، شناسنامه، پاسپورت و نوشتن انواع و اقسام وکالتنامه ها، صلح‌نامه، هبه‌نامه، اقرارنامه و هر چه اسناد تنظیمی حقوقی باشه رو ما انجام میدیم. صلح عمره، صلح قطعی، صلح شرطی و همه اینا در دفتر ما انجام میشه و همچنین ما مترجم هستیم، به همه زبان ها ترجمه میکنیم رسما و همچنین بنده ویدنس اکسپرت هستم در امور قوانین ایران و همچنین دکومنت یا لا و دکومنت هستم. اگر وکلایی دوستانی مشکل دارن در دادگاه های خارج از کشور، بنده میتونم اونجا بیام براشون کارشناسی کنم یا بنویسم همه اموراتی که مربوط به ایران و حقوق ایران و مسائل و دکومنت ایران، قوانین ایران، قانون خانواده، قانون ارث و هرچی باشه میتونم این کارها رو براتون انجام بدیم. بعدم خدمتتون عرض کنم که هر کاری که داشته باشی براتون انجام بدیم. خلاصه ایران مذهب خیلی هم همه تخصص آقای دکتر، آفرین بر شما. خواهش می‌کنم. من فکر می‌کنم یه انسان که این همه تخصص‌های گوناگون در رشته‌های حقوق مدنی اینا داشته باشن، باید حافظه بسیار بسیار قوی داشته باشن. آقای دکتر، این رمز کارتون در این همه امور چگونه است؟ بله دیگه، ما از بچگی چون ما رو برده بودن تو این کار، از بچگی ما مدن 5-6 سالم بوده یا 6 سالم بود دیگه، ادبیات خوندم و مخد بحث کنم که علوم دینی خوندم، بعد دیگه این حافظمون رو پرورش دادیم تا اینکه عاشق بودم. یعنی واقعا من حقوق رو خیلی خوب دوست داشتم وکیل بشم، بعدم در ایران محضر داشتم، وکیل شده بودم مدتی، بعد کارهای حقوقی زیاد کردم و الانم حدود 30 سال کار حقوقی میکنم. این که دیگه همه کارا، همه قانون مدنی رو اغلب من حفظ هستم. یعنی شما که ماشاءالله جوونی، چجوری در 30 سال تو این کاری دیگه؟ بله ما دیگه در همین 30 سال دیگه 30 سال عمرمون، 30 سال می کار کردیم. That was a good one. آقای دکتر، شما که استاد تاریخ رو تدریس میکردین، و من میفهمید که این فلسفه، این سفره بسیار زیبای هفت‌سینی که خانم شراره حجازی زحمتش کشیدن، چگونه است این سفره هفت‌سین برای کسانی که جوانانی که در اینجا به دنیا آمدن و شاید چندان آگاهی در این مورد نداشته باشن؟ اگه ممکنه یه توضیح هم بفرمایید. بله، عرض کنم خدمتتون چه که از تاریخ نوشته ها برمیاد، بخشش افسانه است، بخش فرق بین افسانه و تاریخ این است که افسانه سندیت نداره، فقط نقل قول شده، تاریخ نوشتار هست بهش میگن، مستند. بر مستند. بعد خدمتتون عرض کنم که در تاریخ است که جمشید شاه وقتی همین تخت جمشید درست میکردن، خدمتون عرض کنم که در حقیقت این اولین بار تاج گذاری کرده بوده یا نوروز رو اون روز رو روز نو بنا نهادن، و این نوروز چون که خود طبیعت نوروز یک اثری است که با همه فرهنگا از در آشتی و رفاقت در آمده و خودش را در دل هر مذهب و فرهنگ و سنت جا کرده است و این از طبیعت نوروزه. یعنی چه در آینهای دیگر کم کم اون سنت های دینی آمده در تأیید نوروز، در گرامی داشت نوروز، باعث شد که نوروز همواره در هر عصر و دوران محترم باشه. مثلا وقتی عربا آمده بودن، خب عربا یه بخشی از عربا جزی از ایران بودن. ما حالا دو همجا بگم که ما در حقیقت 3 قوم عرب داشتیم در شاهنشاهی قبل از اسلام. یکی یمن بوده، یکی از ایالات ما یمن بوده که اونجا عرب ها زندگی میکردن، و یکی 2 عرب ها هم در همین جایی که دجله و فراد هست، اینجا یک حکومتی بود در مرکز نسیگی بصره، یک جایی به نام ابلعه بهش میگفتن، شهری بوده اونجا بودن، خاندان حکومت میکردن، یه خود خاندانی بالاتر نزدیک هله بودن، اینا عرب بودن اما جزء امپراتوری شاهنشاهی ایران بودن. اینا هم کم بیش سنت های ما را اجرا می کردن، اما عرب هایی که در شبه جزیره بودن، شبه جزیره عربستان بودن، در خاک اون عربستان بودن، خب اونا با در حقیقت بیگانه بودن، اونا سنت های خودشون رو داشتن. خلاصه این نوروز اینا رو وادار به این کرد که معاویه وقتی که من امپراتور شد و همه جا رو گرفت و بعد از شهادت علی دستور داده بود که ایرانی ها سفره نوروزی که میذارن بهش عیدانه نوروزانه بدن، یعنی
یعنی از اونجا نه. از اون زمان دیگه تمام خلفای بنی امیه و بنی العباس اینا نوروز گرامی می داشتن مفصلا، برای اینکه هم مالیات می گرفتن هم نوروزانه می گرفتن و همین که موجب شادی و پایکوبی و اینا بوده گرامی داشتن و علما و فقیهان هم سعی کردن که در نگهد گرامی داشتن این سنت احادیثی را خلاصه انتساب کنن به پیامبر، که پیامبر فرمود بله نوروز روزیست که خداوند آسمان زمین خلق کرده، نوروز روزیست که کشتی نوح قرار گرفته بر روی زمین، نوروز روزی است که همه این احادیث ما داریم، اینا باعث تقویت و پایداری و ریشه دواندن نوروز در فرهنگ و ادیان همه مذاهب شده، متعلق به هیچ دینی هم نیست. در وجبر میده بارا عرض کردم اینکه پایدار شد این سفره را، چون که اون میگن جمشید روز تاجگذاری شده و خدمتون عرض کنم که بسیار زیبا سفره گسترده بودن و بعد طعام گذاشته بودن، غذاهای رنگارنگ گذاشته بودن، آراسته بودن، به همین جهت این نوروز با اون سفره هفت سین می آید که هفت چیز علامت و سمبل هفت چیزی است که در ایران باستان یا در حتی امروز به درد همه زندگی ما میخورد، یعنی سمبل هفت عنصر یا هفت شیئی است که ما نیاز سالانه به اونا داریم، مثل سبزی، مثل ملا چیزایی که هست، مثل سمنو، اینا چیزایی که بودن هر کدوم مایه سلامتی. البته عرض کردم که در هر قومیتی، چون ایران سرزمین اقوامه، در هر قومی نوروز یک جلوه دیگر داره با سنت‌های قبلی اونها هم در آمیخته شده است. مثلا احتمال داره که طرز سبزی فرق کنه یا مثلا به جای سمنو یه چیز دیگر بذارن، اما نوروز پایدارترین یا ثابتترین فرهنگی است که ما همه ایرانی ها بهش معتقد هستیم، به اصلش. که حالا مثلا همین تخت جمشید در حقیقت جمشیدی نساخته است، در حقیقت این تخت جمشید شاه دیگر ساخته، اما چون که اون زمانی که اینه می ساختن در تاریخ است که ایرانی ها باور داشتن، یعنی کسی نداشتن نزدیکش بره، وقتی که اون روزی که این افتتاح کرده بودن از شاهان هخامنشی این ساخته، میدونی که داریوش تخت جمشید ساخته. اما چرا میگن تخت جمشید؟ چون که ایرانی ها اعتقاد داشتن که این ساختن این کاخ از عهده بشر خارجه، یعنی جمشید شاهی بود که کارهای فوق بشری میکرد، یعنی اجنه در اختیار داشته، اونا میگفتن ساختن. به همین جهت کاخی رو که چی ساخته، شاه هخامنشی داریوش ساخته، گفتن که تخت جمشید است اینجا، یعنی جمشید اینو ساخته. و اما دکتر یه روایت هست که میگویند که این اول هفت سین نبوده و هفت‌شین بوده، بعد قبلش هم هفت‌چین بوده. نه اینا یعنی اعتقاد داشتن که این ارواحی که رفتن دوباره برمیگردن که سر بزنن به خونه زندگی قبلی خودشون. اینا چون گرسنه‌ن روی پشت بوم‌ها این هفت‌سین رو می‌چیندن، هفت‌چین رو می‌چیندن که اینا بیان غذایی میل کنن و اینا. بعد اینا هم یه روایت احتمال داره، برای چسب کردم که در هر فرهنگی، یعنی مثلا فرض کن احتمال داره که در سیستان و بلوچستان یا در یزد و کرمان چنین فرهنگ سنتی وجود داشته که اینا با نوروز گره خورده، مثلا اینا میبردن غذا. یا مثلا من یادم است که در محل ما که من اونجا متولد شدم، همین که نزدیک نوروز میشد یک روزی همه میرفتن قبرستان، یادی از مرده ها میبردن، غذا میپختن میبردن اونجا. بله. اون روز یادی از ارواح میکردن، یا اون شب مثلا غذا درست میکردن بیرون خونه میذاشتن که میگفتن اینا میان دو مرتبه برمیگردن اینا ببرن. اینا بعضیا با نوروز در روز نوروز این کارا رو میکردن، بعضی هم یه دو روز سه روز قبل از نوروز، جلوتر از نوروز، بعد از نوروز اینا اینجا شده. این که به اینکه در فرهنگا در اون سنت های محلی این قاطی شده با هم دیگر به ترتیبی که شده تا الان که رسیده به لس آنجلس. خودمون که قرار اینجا هم نشستیم در خدمت شما دکتر. بله، اما بعضیا مثلا به غلط میگن بله این چون که هفت شین بوده، عرب ها اومدن شین نداشه یا سین بزنن یا چی بوده، به اون ترتیب اونا غلطه. مثلا میگن عرب ها مثلا این شراب بوده، نمیتونستن شراب بذارن، گذاشتن مثلا چیزی دیگری. در اینکه عرب ها یا مثلا
چیزایی که اینا مثلا چین میگن اصلا چیزایی وجود خارجی نداره. بسیار. نه اصلا عربا کار میکنن کارا نداشتن. حالا نمیگم عربا کار خوب کردن. دکتر جان الان توی این مقطع زمانی خدمت خانم شرار حجازی گل نازنینمون در تایم تی وی در این سر دنیا این ور آبها دور از مملکت نازنینمون ایران عزیزمون نشستیم. میخوام ببینیم خانم شرار این همه فعالیت میکنن برای این روز 13 ما نتیجه اخلاقی رو خواهم بفهمیم میخواییم چیکار کنیم اصلا؟ خواهش میکنم. اولا قبل از اینکه من بگم آقای امیل باید توضیح بدم که این سفره اگر اینکه این پارچه های زیبا نبود بله اینقدر زیبا نمیشد. این پارچه های زیبا از هدیه ای از طرف پارچه فروشی تکس سیتی. کجا هست این؟ تکس سیتی واقع در داونتاون لس آنجلس هست به مدیریت جناب آقای مسعود مصری. آقای مسعود مصری یک دنیا ممنون از این حمایتتون. بله خیلی متشکرم. ایشون هر سال و پارسال هم هدیه دادن پارچه ها رو به تایم تی وی. امسال هم همینطور. از ایشون قدردانی میکنیم با تشکر از آقای مسعود مصری و برادران محترمشون و پارچه فروشی تک سیتی در داونتاون لس آنجلس. حتما یه سری بزنیم. اصلا در نهاد این دختر خانم هست همینطوری تبلیغ کنه آقای. یعنی مثل گربه مرتضی علی هست شنیدی از طرف نزدیک با چهار دست پا میاد. هر جوری خانم شرار اجازه باش صحبت میکنیم یه تبلیغ این وسط. بله هر حال خیلی ممنون از در بین این تبلیغات باید یه مقداری از فرهنگ برای این جوان ها برای بچهای ما نسل ما باید بگیم که این چگونه به دست ما رسیده این سنت و ما این همه تلاش میکنیم که بزرگ و گرامی بداریم به خاطر اینکه فراز و نشیب های گسترده ای داشته و امروز ما این همه دور از آبها از سرزمین ما داریم این گرامی میداریم به خاطر اینکه فرزندان ما ببینن بعد از ما هم همین کار رو کنن. آقای دکتر هایری شما ماشاءالله استاد بودی تدریس میکردی اصلا عادت کردی مثلا دو ساعت یه تیکه یه ضرب همینطوری بر بچه‌ها حالا کوتاه مختصر مفید به من بفهمید که اسم جمشید شاه که داستان خیلی زیبایی هم داره مختصر مفید بفهمید برای کسانی که آگاهی ندارن که این جمشید شاه یعنی چی؟ تخت جمشید. بله از کردم تخت جمشید که گفتم که این در حقیقت در زمان داریوش ساخته شده است و به خاطر اینکه اون عظمتی که به کار رفته اون سنگ‌هایی که به کار رفته وقتی روزی که آمدن همه از همه اقوام آمده بودن هدیه آورده بودن گفته بودن این همچی چیزی اصلا محاله که بشر او رو درست کنه. این حتما همون جمشید شاهی که اعتقاد دارن ایرانی ها ایشون اجنه مثل سلیمان عرب ها که در اختیار ایشون بوده و ایشون از نیروی غیب از نیروی خارج از ماورای طبیعت استفاده کرده و این تخت و این عظمت رو ساخته. حالا بعد از تخت جمشید بیایم کنار خدمت خانم شجاعی هستیم یه سوال داریم خانم اجازه اجازه است بفرمایید بعدم من راجع به 13 بدر از این طرف از طرف آقای دکتر سوال کن. آقای دکتر اگر روزی از روزها حالا از ما گذشت دیگه الان شخصن اون رفته بالا اگر روزی خواستیم ازدواج کنیم که بعیده بفرمایم. اگر همسرمون با همون راه نیومد خواستیم طلاق و طلاق کشی بکنیم آقا این کار چه خبر چیکار کنیم؟ بله به دفتر ما بله به شما قول میدیم هم براتون طلاق انجام میدیم هم براتون ازدواج انجام میدیم. ما اول میخوام ازدواج انجام میدم. خب طلاق تو نظرتون راجع به طلاق چی؟ خوبه بده؟ ببین اولا که اونایی که بچه دارن نباید طلاق بدن برای خاطر اینکه خلاصه واقعا بچه ها نابود میشن. بچه ها مخصوصا خردسال باشن از نظر روحی از بین میرن. اما خب طلاق هم یکی از راه هاست دیگر یعنی راه مفریست که انسان وقتی به بنبست رسیده دو نفر با هم دیگر دار میرن به یه جایی رسیدن که بیشتر از آن نمیکشن باید از هم دیگر جدا بشن. آقای دکتر شما مشاوره هم انجام میدید برای که طلاق نگیرن؟ بله دقیقاً. خب بسیار عالی. خیلی ممنون از حرفای آقای دکتر. خیلی خیلی لذت بردیم و میخوایم به همه بینندگان عزیز همونطور که همگی میدونین جشن 13 بدر رویال تایم تی وی در راه هستش روز یک شنبه 30 مارچ در لیک بابوا پارک که با امید دیدار همه شما هموطنان عزیز اونجا هستیم. آقای دکتر مهدی حائری ایران محضر اونجا هم غرفه خواهند داشت. حتما تشریف بیارین اونجا از غرفه ایشون دیدار فرمایید و اینی که اون روز روز بسیار خوبی رو در کنار هم داشته باشیم. با تشکر از اسپانسر اصلی این برنامه پرولیز خیلی ممنون از ایشون و تمام همکارانشون و با تشکر از تمام بچه های تایم تی وی مدیریت تایم تی وی خانم سمین تهرانی بسیار بسیار زحمت کشیدن بار بسیار سنگینی رو دوش ایشون هستش. خیلی ممنون از ایشون و با تشکر از الونتور که اون روز آقای امیلون اتوبوسا رو بله در اختیار هموطنان عزیز بذارن. خواهش میکنیم از تمام عزیزان که اون روز تشریف میارن
تمام غرفه غذایی اونجا هستش، اونجا تشریف بیاریم و حتما یه روز خوبی رو با هم داشته باشیم. خب آقای دکتر، یه توصیه من بکنم قبل از که آقای دکتر، دوستان عزیز، وقتی تشریف میارید 13 به در، دیگه با خودتون کمد و آینه و دیگه نمیدونم چیزها اضافه و اینا هیچی با خودتون نیارید، خودتون تشریف بیارید، بلکه اونجا همه چی هست، آماده هست، بی خودی بار اضافه حمل نکنید. بفرمایید. خب آقای دکتر، به ما بگین که 13 به در شما اونجا تشریف دارین، چه چیزایی آفر میکنین توی غرفتون برای هموطنان عزیز؟ آره، جایزه میدین؟ بله جایزه میدیم، هر کی بیاد پیش ما $100 ما بهشون برای ازدواج تخفیف میدیم. بله $100 برای طلاق تخفیف میدیم، هر کاری که داشته باشن $100 تخفیف شون. ما بخاطر $100 میایم ازدواج میکنیم دیگه، چیکار کنیم؟ همین دیگه، 13 به در دیگه، ان شاء الله یه امر خیلی هم انجام بدیم این روز آقای دکتر. خب خیلی ممنون که با این شب صحبت غنیمت دام، که بعد از روزگار ما بسی گردون کند گردش، بسی لیل و نهار آرد. این سفره، این هفت‌سین بزرگ گرامی بدارید که هزاران سال بعد از ما هم همینجور خواهد موند. خدا یار به نگهدار یک و یک شما باشد. مرسی از اینکه دعوت ما رو قبول کردین، تشریف آوردین. با امید دیدار شما و تمام هموطنان عزیز روز یک شنبه 30 مارس در لیک بابا پارک با هنرمندان محبوب شما، که اونجا یک روز خوبی رو در کنار همگی هستیم. مرسی آقای امین که این افتخار رو دادید. خواهش میکنم. پیشکسوت عزیز در کنار من نشستید. متشکرم. ممنون از آقای امین. خواهش میکنم آقای دکتر هایری عزیز. منم از این فرصت رو مغتنم بشمارم. به هموطنان عزیزم در داخل وطن عزیزم ایران یک به یک به همتون سال نو رو تبریک میگم و به تمام دوستانی که در این طرف آب‌ها هستیم، دلمون برای همتون تنگ شده. ان شاءالله روزی از روزها دست تو دست هم زیر آسمان نیلگون ایران مقدسمون کنار هم خواهیم بود. انشاءالله. با تشکر از اتاق فرمان آقای الف، خیلی ممنون. Thank you الف. به امید دیدار. روز و روزگار بر شما عزیزان خوش. خدا نگهدار. خدا نگهدار.